حرفای من مهم نیست. دوستان عصرتون بخیر، خوش آمدید به کتابخانه کوکیتلام. من امیر باجیکیان هستم از شرکت صنعت سبز و مشاوران بنیان پل سوم دوست. ما این برنامه رو امشب داریم برای اینکه یه موری داشته باشیم برای ماشین برقی و اینکه چه سوالات چه چالش‌هایی هستش. این برنامه در چارچوب برنامه ایموتیو برگزار میشه از انگلیسی که هدفش این هستش که برنامه بریتیش رو تشویق کنه که از مسائل خودروهای بنزینی و خودروهای برقی گذار داشته باشن و هدف این هستش که برای اولین بار هم این برنامه به زبان فارسی برگزار میشه. خب خیلی الان جای خوشبختی هستش که دو تا متخصصای وضعیت داریم در جامعه فارسی زبان. یه ذره چالش اول برای ما بود که این برنامه رو بتونیم به فارسی برگزار کنیم. خیلی خوشحالم که دوستان ما قبول کردن که من دیگه خیلی حرف زیادی ندارم، چون فکر می‌کنم خودشون معرفی کنن و بریم شما خودشون بیشتر آشنا بشین. می‌خواید ضبط میشه؟ تک تک معرفی کنیم یا من صحبت کنم و مهدی صحبت کنیم؟ ما اول معرفی کنید خودتون رو، بعدا مهدی هستم، مدیر برنامه پلاگین بیسی هستم در که یکی از برنامه‌های فریزر بیسیک کانسل هست. برنامه ما در واقع هم تشویق میکنه که آدمای معمولی کانورت کنن به الکتریک ویکل و همین که چجوری میتونیم این الکتریک ویکل اینفراستراکچر رو اکسپاند کنیم در تمام بریتیش کلمبیا. من محمد اخلاقی ام، مدیر عامل این مکسایی که ما میکنیم به خاطر اینه که اکثر پرزنتیشنمون به زبان انگلیسیه و طول میکشه تا ما ترجمه کنیم تو مغزمون. مدیر عامل شرکت پلاگزیو، ما فوکسمون روی الکتریک ویکل چارجینگ اینفراستراکچر. پلتفرممون هم در واقع روی اسکیل دیزاین شده که پراپرتی ها بتونن بیشترین میزان چارجر رو نصب کنن با کمترین کاستی که بخوان براش خرج بکنن. شروع بکنیم پرزنتیشن. آره اوکی. سال 2018 من و همسرم ماشین برقی خریدیم و خب خیلی اکسایتد بودیم، خیلی هم ریسرچ کردیم راجبش که باید چه کار بکنیم، چرا اصلا این کار بکنیم و خیلی دلایل خوبی هست برای اینکه آدم بخواد ماشین برقی بخره و 2 تا دلیل بود که من رو قانع کرد از بین همه این دلایل. یه دلیلش این بود که ماشین‌های برقی خیلی ماشین‌های ساده‌ای هستند، یعنی نه روغنش رو باید عوض بکنید، نه لنت ترمزش رو باید عوض بکنید، نه اصلا درگیری خاصی داره. یعنی شما اگه ماشین‌های بنزینی رو قطعاتش رو بردارید بذارید روی میز نزدیک 1000 تا قطعه است، ولی ماشین‌های برقی رو اگر این کارو بکنید نزدیک 20 تا قطعه است. اینقدر ساده است. یعنی حتی کمپانی مثل دایسونی که جارو برقی می‌سازه یه زمانی می‌خواست ماشین برقی بسازه. ماشینا به خاطر سادگیش خب مینتیننسش هم خیلی پایین‌تره. شما اصلا نباید اصلا ازش نگهداری بکنید. موتورش هم حالا برای افرادی که آشنا، موتورش هم اینداکتیوه، یعنی هیچ چیزی استهلاک نداره. مثل فنایی که حتما همه ما یادمون هست قدیم مادر بزرگان ما یه سری فن داشتن که 50 سال داشت کار می‌کرد، آخ هم نگفته بود. موتورهای ماشین برقی هم همون حالت داره. این دلیل اول بود که ماشین‌های ساده‌ای هستند. ما دلیل دومش هم بود که خیلی ماشین‌های افیشنتی هستند. شما هر $100 که برای بنزین خرج می‌کنید فقط $20 خرج تکون دادن ماشین میشه که هدف اصلی ماشینه. ماشین ما رو می‌خواد از نقطه A ببره به نقطه B. ولی برای ماشین‌های برقی هر $100 که پول برق میدید برای ماشین
بالاتر از $80 ماشین رو تکون میده. یعنی کلاً این ماشینا خیلی افیشنت ترن. یعنی پولی هم که شما خرج میکنید برای پاورش مصرف اون چیزی میشه که باید بشه، چون ماشین بنزینی 80% پولش رو هوا رفته، به فریکشن، گرما، حالا هر جوری که باشه از بین میره. و این دلیل دومی بود که ما ماشین برقی گرفتیم. وقتی اومدیم توی آپارتمانمون پارک کردیم، یه پریز برق معمولی بود کنار آپارتمان ما، مثلا پریز برقی که اینجا هست و اینا در واقع به ما نشون داده بودن که ماشین با یه چارجری میاد. همه ماشین‌های برقی هم با یه چارجر میاد، مثل لپتاپ که شما می‌خرید با یه چارجر میاد. و بعد ما خب من تو ذهنم این بود که ما باید یه چارجر بزرگ بخریم. چارجر که کافی چیزی نمیده به ماشین. ولی خب چاره‌ای نبود. ما یعنی من چارجر رو آوردم و زدم به برق و اونورشم زدم به ماشین و رفتیم بالا. با سورپرایزی که من داشتم، یعنی اصلا انتظار این قضیه رو نداشتم، برای مدت‌ها ماشین من هر روز صبح فولی چارج بود. و خب من شروع کردم به ریسرچ که ببینم اصلا چرا این اتفاق میفته. بعد به این نتیجه رسیدم که اصلا فرهنگ داشتن ماشین برقی با ماشین بنزینی کلا فرق میکنه. چون شما توی ماشین بنزینی بنزین تموم میشه، میرید گس استیشن و بنزین میزنید، بنزین دوباره پر میکنید. ماشین‌های برقی اینجوری نیستن. شما به میزانی که اون روز مصرف کردید شب باید پر بکنید. نه کل باتری رو، نه کل باک ماشین رو به قول معروف. به خاطر همین شما چارجری که انتخاب میکنید باید به اندازه‌ای باشه که مصرف روزانه‌تون رو برطرف بکنه. و چارجری که این پریز برق بهتون میده حدود 9 تا 10 کیلومتر در ساعتی که میزنید به برق، یک ساعت که ماشین میزنید به برق، 9 تا 10 کیلومتر یا یه چیزی اوتلت 20 آمپری که همه خونه‌های ما داره بهتون میده. 9 تا 10 کیلومتری که اضافه میشه به اون انرژی که آردی تو باتریتون هست، نه اینکه شما بزنید فقط بعدش بتونید 10 کیلومتر رانندگی بکنید. و تو 10 ساعتی که شما معمولا ماشینتون به برقه توی شب 100 کیلومتر گرفتید. آن اوریج ماشینا بوده 40 کیلومتر 50 کیلومتر روزی این ور اون میرن. در نتیجه پریز برق کاملا کافیه. بعد از این مدتی ما شروع کردیم نامه گرفتن، نوتیس گرفتن از بیلدینگ که شما نباید از اینا استفاده بکنید، پول برقش چی میشه و شما دارید برق موشا رو عجب کردید، خاک روش بود. شما پول مشوق رو دارید استفاده میکنید و اینا که من شروع کردم دوباره ریسرچ کردن چه چارجرهایی هست، چه کارهایی میشه کرد و به این نتیجه رسیدیم که چارجرهایی که هست خیلی گرونن. یعنی شما از بین $4,000 با به اضافه اینستالیشنش، چون اینستالیشنش هم خودش یه بزرگترین کاست چارجر، خود چارجر یه قسمتی از کار، اینستال کردنش خودش یه پروسه بزرگیه که مهدیس راجع به اینسنتیوها و ساپورتایی که گاورمنت میده الان صحبت میکنه براتون. ولی اون چارجر در واقع کاملا کافی بود برای مایی که می‌خواستیم ازش استفاده بکنیم. و من شروع کردم تحقیقات، دیدم چارجرهای دیگه خیلی گرون قیمتن. و زنگ زدم به کوفاندر کمپانیمون که اسمش علیه و بهش گفتم که همچین مشکلی هست و ما چجوری میتونیم ساده ترین حالت این مشکل رو حل کنیم، چون بیلدینگ تنها چیزی که از من میخواد اینه که من پول برق بدم. اصلا به من نگفته که چارجر بزرگ من نصب کنی، کوچیک من نصب کنی. اصلا چهار میگفتم پول برق باید به ما بدید. و این بود که ما کمپانی پلاگزیو رو درست کردیم. کمپانی پلاگزیو من این آوتلتم یاد رفته ما یه آوتلتی ساختیم، این اولین پروداکتمون بود که یه آوتلت معمولیه، یعنی در واقع یه مثل همه آوتلتایی که شما میبینید که آوتلت معمولی که آوتلت رو ریپلیس میکنه، یعنی اونو در میارن اینو میذارن جاش، تا سیم داره و در حالت معمولی هیچ برقی ازش نمیاد، یعنی آفه. هر کسی که بخواد چارجرش رو بهش بزنه، حالا هر دیوایسی هم هست بخواد بزنه، ما حتی داریم کلاینتایی که جارو برقی میزنن ماشیناشون جارو میکنن، در مرحله اول هیچ برقی ازش نمیاد.
افراد باید این QR کد رو اسکن بکنن یا این عدد رو زیرش رو بزنن تا ببینن که چه خرجی هست برای استفاده از این و اون وقت که قبول بکنن ما پول از اونا میگیریم و میدیم به بریتیش. و این کل داستان پلاگزیو بود که چجوری به وجود اومد. ما از رونیوی حدود $200 سالی شروع کردیم و الان امسال فکر کنم 2 میلیون رو رد بکنیم و سال دیگه با این رشدی که داریم فکر کنم 20 میلیون هم بتونیم رد بکنیم انشاءالله. این دلیلی هم که اینا رو میگم نمیخوام به قول معروف قمپوز در بکنم. دلیل اصلی که اینو میگم اینه که نصف بیشتر بچه‌های تیم ما داخل ایران هم. ما از اقصانوات ایران استخدام کردیم، بیرجند، بوشهر، کرمان، کاشان، اهواز و تهران و خیلی من خوشحالم و افتخار میکنم که تونستیم با بچه‌های داخل ایران کار بکنیم و الان هم استخدام داریم. اگر کسی رو میشناسید از ایران که زبانش خوبه و علاقه داره به این چیزای ماشینای برقی به ما معرفی بکنید. ما خیلی خوشحالیم که بتونیم باشون حرف بزنیم. و در آخر هم بگم که میخوام بدونم از شما که چند نفر اینجا ماشین برقی سوار میشن، سوار شدن یا دارن؟ اوکی، خوبه، آمار خوبی. و چند نفر تو فکرشن که بخواد بخرم ماشین برقی رو؟ شما گفتید داری؟ چی شد؟ سوار شدن. آها، سوار شدن. آها، اوکی، خیلی عالیه. من میسپرم میکروفون رو به مهدیس که راجع به اینسنتیوها و ساپورت هایی که گاورمنت برای شما داره بتونید صحبت بکنید. خب گاورمنت اول با پروونشال شروع میکنم. اگه میخواین ماشین بخرین، گاورمنت BC روی یه سری از ماشینا که MSRP یا قیمت خریدشون زیر یه حدی هستن، مثلا برای ماشین معمولی مثلا سدن $55,000 یعنی $55,000 و اگه یه ذره بزرگتر باشه مثلا مینی ون یا SUV اونا رو تا $70,000 باشن اگه قیمت خریدشون انقدر باشه. بستگی به اینکامتون یه چیزی رو بهتون برمیگردونه. البته خب این اول برای این رو جدیدن عوض کردن. قبلا $3,000 میتونستید بگیریم بستگی به اینکام نداشت اگر زیر $55,000 بود. ولی الان اگه مثلا اگه زیر $80,000 باشه individual اینکامتون میتونید $4,000 بگیرین برای fully electric battery. اگه بین 80 تا 90 باشه $2,000 و اگه یا $1,000 و اگه بیشتر از $100,000 باشه اینکامتون هیچ ریبیتی بهتون برنمیگرده. ولی فدرال گاورمنت هم یه ریبیتی داره که برای fully electric I think it's $4,000 یعنی $4,000 بهتون $5,000 بهتون برمیگردونه. ولی اون روی خرید ماشینه، یعنی اینو نباید اپلیکیشنی مجبور نمیشین که سابمیت کنین. وقتی که میرین دیلرشپ که ماشین رو بخرین اونا براتون پیپرورکش رو انجام میدن و از قیمت خرید ماشین کم میشه و بنابراین میتونین در واقع بین 9,000 تا مثلا 7,000 8,000 تا $9,000 میتونید از قیمت ماشین ریبیت بگیرید، دریافت کنید که قیمت ماشین رو یه سری چیزای دیگه هم هست. اگه دست دوم میخواین بخرین تکسش رو میتونید یکی از تکس ها رو میتونید سیف کنید. بنابراین یه اینسنتیوهای اینجوری هستش که قیمت ماشین رو یه ذره افوردبل تر میکنه. البته اگه اینکامتون بالا باشه این به واقع اینقدر برای شما فرقی نمیکنه. بعد گاورمنت BC یه پروگرامی داره کلین BC که هم کمک میکنه به کسایی که سینگل فامیلی هوم دارن، یعنی اگه خونه خودتون رو دارید، پارکینگ گراژ خودتون رو دارید، میتونید $350 بگیرید برای اینستالیشن مثلا یه level 2 چارجر برای توی گراژتون. بعد اگه توی مولتی یونیت رزیدنشال بیلدینگ زندگی میکنی یا اپارتمنت
و کامن گاراژ داشته باشین. خب موضوع فرق میکنه به خاطر اینکه خیلی سخت‌تر این کار در جایی انجام بشه که باید یه سری آدم با هم این دیسیژن یعنی این تصمیم رو بگیرن که اینو میخوان در واقع اجرا بشه یا نشه. و توی مولتی یونیت رزیدنشال بیلدینگز ها اول گورنمنت با $14,000 در یک بیلدینگ شروع کرد، ولی الان اون رقم خیلی رفته بالا و در واقع الان اینفراستراکچر رو میتونید دقیقاً برای هر استال اینستال بکنید و البته این کار خیلی سختیه به خاطر اینکه خیلی کامپلیکیشن داره، ولی در واقع اگه بخواید شروع بکنین اول میرین با یه کانترکتور یا با یه انجینیر صحبت میکنین، میان بررسی میکنن کپاسیتی الکتریکال کپاسیتی بیلدینگ رو ببینن چقدر الکتریکال کپاسیتی هست، بعد نگاه میکنن به مثلا لیاوت چی میگن لیاوت چی میشه به فارسی؟ نقشه پارکینگ رو نگاه میکنن، بعد فاصله بین الکتریکال روم تا اون استال رو نگاه میکنن، باجتتون نگاه میکنن و این کاری که بعد خب استرادا درش درگیر باشه. آره. بعد بر اساس این یه پلانی براتون درست میکنن، یه نقشه براتون میکشن که چجوری الکتریسیتی رو از اون پاور روم بیارن به هر استان و هم ریبیت هست برای این نقشه که این کانترکتور یا انجینیر براتون در واقع میکنه و هم اینکه برای اینستالیشن، یعنی برای اینکه در واقع اینو فیزیکلی توی بیلدینگتون انجام بشه، برای اونم ریبیت هست و اون ریبیت در واقع هست مثلا $600 پر استال تا یه مکسیموم $80,000. یعنی that number has actually increased as well to 120. در واقع تا یه مثلا 200 پارکینگ استال در بیلدینگ میتونید در واقع اون $600 بهشون تعلق بگیره و ریکامندیشن گورنمنت این هستش که حداقل یک استال پر، یعنی یک پارکینگ استال پر یونیت اکسس داشته باشه. بنابراین مثلا اگه بیلدینگتون زیر 200 یونیت داشته باشه این $600 به همه تعلق میگیره. اگه بیشتر از 200 یونیت باشه توی اون بیلدینگ، خب اون توتالی که به هر سال میرسه خب یه ذره کمتر میشه، باید اسپردش کنیم further between everybody. So $3,000 برای EV ready plan بهتون تعلق میگیره. $120 در واقع $120,000 مکسیمم برای infrastructure installation بهتون تعلق میگیره و قسمت سومش برای چارجر installation هستش که EVSE electric vehicle supply equipment یا همون charging unit هستش. برای اونم در واقع یه ریبیت دیگه هست که کسایی که میخوان برن جلو و اینو اینستال کنن میتونن در معمولاً $1,400 پر مکسیمم پر چارجر میتونن بگیرن، ولی الان ممکنه going forward ما داریم از فدرال گورنمنت هم به اون یه چیزی تعلق میگیره که اون در واقع اون حد میبره بالا برای بیلدینگتون و برای هر سال. ولی بیشتر چارجرات که تو مارکت هستن even the good ones, flow, switch, charge point, the price point مثلا رنجش هست بین 2,000 تا 5,000 و بنابراین به خاطر اینکه up to 50% cover میشه خیلی وقتا بیشتر از همون 1,400 تا لازم نداریم که دریافت بکنیم برای چارجر.
و اینو میگم به خاطر اینکه نمیدونم چند تاتون شاید یه شو آف هند به من نشون بدین کدوم، به من بگین که توی خونه خودتون زندگی میکنی، سینگل فامیلی هوم یا اپارتمنت بیلدینگ. اون وقت میتونم بهتون بیشتر اطلاع بدم که چجوری میتونید. میتونیم باز کنیم بر سوال افراد. سوالی اگر دارید راجع به همین مسائل الان بهترین وقتی که از من حدیث بپرسید. من خواستم در مورد فدراج بفهمید یه چیزی دیگه سوال بکنم و اونم اینه که وقتی شما ماشین می‌خرید همونجا خود بنگاه ماشین یا هم دیلرشیپ باید فرم رو پر کنی بفرسته یا اگه الان تموم شده باشه دیگه امکانش نیست؟ منظورتون چیه تموم خرید شده، خرید انجام شده باشه. اگه آردی خریدین حتما براتون اقدام کردن به خاطر اینکه این چیزیه که آفر میکنن وقتی که دارین میخرید. و مینیمم پیمنت، مینیمم قیمتی که باید بخریم فهمید؟ باید زیر، اگه مثلا سدن هستش یعنی ماشین کوچیک هستش 55,000 تا، اگه مثلا SUV یا مینی ون هستش میتونه تا 70,000 تا. اگه بالاتر باشه چیزی تعلق نه. این شامل هایبرید نمیشه. هایبرید ها فرق میکنه، یعنی بیزار پایین تره ولی اونا ریبیت دارن، اینسنتیو دارن ولی پایین تره هستش. در مورد آپارتمان، حالا آپارتمانایی که هست، چیزی که هست آپارتمانایی داخل پارکینگ ها اصلا همچین اکسس برقی نیست که زیرساخت برقیشون اونجوری نیست که بتونن شارژر به تعداد این 100 تا 200 تایی که شما میگید اصلا نصب کنن. 100 تا 200 تایی که شما میگید باید نصب بشه نیاز به سویچ رک جدا داره، اصلا کلا نیاز به یه برقکشی جداگونه داره، چون ما داریم در مورد کیلووات‌های بالا صحبت می‌کنیم که عملاً ساختمان‌ها زیر بار نمیرن. با منیجرها که صحبت میشه یا با اشخاص مختلف میگن اصلا کلا ما باید یه دونه جداگونه، یه سویچ رک جدا، یه اکسس جدا بیاریم نصب کنیم که بخوام دوباره کابل کشی انجام بشه. کابل کشی خب در سر خودشو داره، هزینه‌های خودشو داره و عملاً با اون چیزی که دولت میده مقبول صرفه نیست. خب من میخوام یه چیزی رو بهتون میگم. البته ممکنه من بعضی وقتا سویچ کنم به انگلیسی به خاطر اینکه من در واقع تمرین فارسی زیاد انقدر نیست که بتونم همه این تکنیکال ترم ها رو به فارسی بهتون بگم، ولی میخوام اینو بگم به احتمال زیاد این is a misconception، به خاطر اینکه وقتی که فقط نمیتونید گس بکنید، یعنی نمیتونید حدس بزنید این میشه یا نمیشه. باید در واقع استادی بکنن. The feasibility study is a very important part of the process. وقتی که feasibility study is done by a professional like an engineer or contractor that knows about energy management systems, load sharing and load management. اینا اینجوری در اون نقشه نمیان بهتون dedicated circuit بدن برای هر استال. میدونید dedicated circuit یعنی مثلا هر کدوم از استالا مثلا 42 امپ داشته باشن یا 32 امپ تا 40 امپ داشته باشن. نمیان این کار بکنن به خاطر اینکه میان مثلا 6 تا یا 8 تا یا 16 تا سرکت رو میذارن روی یک پنل و اون پنل در واقع مثلا میتونه مثلا یه 40 امپ باشه یا 60 امپ باشه یا 100 امپ باشه و این پاور که در اون واقع درش هست رو تقسیم میکنه بین این استالا. نمیاد به هر کدوم یه dedicated circuit 40 امپی بده. و based on that وقتی که بعد یه energy management system میاد روی اون و حتی میتونید interval charging بکنید، یعنی همه اون استالایی که روی یک پنل هستن ممکنه نتونن در یک آن چارج بکنن، میتونن مثلا هر
15 دقیقه یا 30 دقیقه سویچ میکنن. یعنی there's lots of different solutions در واقع دارم بهتون میگم که با اون limited capacity electrical roomتون هم میتونه کار بکنه و اینو باید یه کسی باشه که آشنایی داشته باشه با این انرژی منیجمنت سیستم، لود شیرینگ، لود منیجمنت، این پلانایی که more complicated هستن. هر کانترکتری که مثلا شما پیدا کنین روی بهشون زنگ بزنین تا میتونی این کار بکنی، ممکنه کارش نباشه و در واقع اون اکسپریانس و اکسپرتیز رو نداشته باشه که این کار انجام بده. آیا یه موردی داخل این آپارتمان ها هست با منیجمنت که صحبت میشه، حالا یه سری هم بررسی شده، اینا میگن ما در حد لایتینگ داخل و اگزاستینگ و اینا در همین حد ما برق داریم برای استفاده داخل پارکینگ لات‌ها. خب مسلماً ما نیاز به سیستم برقی جداگونه داریم برای پارکینگ. بعد این چیزی که شما میگید به صورت سویچ کنیم داخل این جایی موردی که هست خودتون بهتر می‌دونید پیک مصرف برق برای هر کسی فرق. خب همون انرژی منیجمنت سیستم ها ببخشید دارم اینترجکت میکنم. They have the ability to limit charging during peak demand times so that you don't go over the peak demand. So they can say during the hours of, let's say, 6 p.m. to 11 p.m. there's limited charging happening. So they are restricting, even if you're plugged in, you don't have access. But after peak demand times, یعنی مثلا ساعت 11 شب تا مثلا 6 صبح, that restriction comes off. هر کسی که plugged هستش based on, who was plugged in first or who reached full capacity first or like 80% on the battery, they can charge. And then after that car has charged, let's say to 80 or 90%, they drop off and that allows for the rest of the people who were plugged in to charge. Does that make sense? یه چیز دیگه میخواستم بهتون بگم. اگه مثلا بیلدینگتون let's say بیلدینگتون خیلی قدیمی هستش، مثلا بگیم نمیدونم 40 سال 50 سال، باید اون استرادا باید فکرشو بکنه که این بیلدینگ is it gonna be there، یعنی پابرجا هستش برای 10 سال 15 سال دیگه، باید میتونیم یعنی این اینوستمنت بزرگیه در واقع. نمیتونیم اگه بیلدینگتون is going to come down in the next 5 to 10 years, maybe you don't want to do that. Maybe you want to have a temporary solution to meet demand for the time being. So you have to see what is that, if that building, یعنی اگه بیلدینگتون پابرجا هست در واقع در 10 15 20 سال، اون وقت میتونید long term plan بکنید. اگه نیست یه چیز دوباره باید اسکوپ پروژکتتون عوض میشه. بعد یه مورد دیگه، آیا آپارتمان های مورد ندارن؟ آیا سیستم دولتی کل کانادا یا BC فرق نمی‌کنه؟ میان اینو برای سیستم های الکتریک بیان یه ظرفیت اضافه تر داخل پارکینگ ها قرار داده بشه که مثل این بیلدینگ های قدیمی نشه، مثلا همچین استانداردی اضافه شده به قوانین جدید آپارتمان ها یا نه؟ بله، از سال 2018 و 2019 در واقع خیلی از municipality در BC, all over BC, they have something called EV ready bylaw. That means any new building that is being built with EV ready infrastructure already installed. به خاطر چی؟ به خاطر که وقتی که این infrastructure رو میذاری توی building as if the building is being built, so you're planning for it as the building is going up, the cost is very low. When you have to do this after the building is built as a retrofit solution, the cost is like quadruple the amount that it would cost. So therefore, yes, الان خیلی از کوکیتلام بایلا داره، برنامه بایلا داره، داونتاون یعنی ونکوور بایلا داره، خیلی ها، یعنی اگه برین روی سایت میونسیپالیتیتون میتونی یه سرچ بکنی برای EV ready bylaw. و Metro Vancouver Regional District are also working with the government of BC to try to have a cohesive solution that's sort of like it's streamlined for all municipalities, but it's a few years away probably. ولی خب هستش، یعنی در بیشتر موقعات
توی بیلدینگ هایی که جدید هستن یا بعد از 2019 رفتن بالا، you don't have to really worry about it, especially the newer ones. But sometimes the permit was taken in 2018 or 19, so that some of them were pre-EV ready bylaw. Bad building raft بالا. ممکنه مثلا it was built with partial EV ready or not EV ready. ولی اون ساختمونا consider میشن as a retrofit as well. بنابراین funding available هستش برای اونایی که مثلا 2-3 سال یا 4-5 سال هستن ولی این infrastructure درونشون نبود وقتی که ساخته شد. در سال در مورد باتری ها میتونم بپرسم؟ من یه چیز اضافه بکنم به صحبتات تا بحث باز نشده. قطعا سوال باتری هم میتونی بپرسم. کلا ما اپروچمون نسبت به اینستالیشن های صحبت که شما میکنن راجع به اینکه این کار پیچیده یه شکی داره قضیه نیست. کار خیلی سختیه. هر پراپرتی هم با پراپرتی بقیه فرق میکنه. یعنی یه استراکچری نیست که ما بگیم برای همه پراپرتی ها قرار کار بکنه. اصلا همچین چیزی وجود نداره. تا وقتی که الکتریشن نرفته در اتاق برق باز نکرده که ببینیم اونجا چه خبره، هیچی ما نمیدونیم که میشه اصلا این کار انجام بشه یا نمیشه این کار انجام بشه. کلا یعنی تو مسیری که شما توش هستید سخته، اصلا راه ساده ای توش وجود نداره. ما اپروچمون نسبت به این قضیه یه ذره تفاوت داره با اپروچی که گاورمنت نسبت به این قضیه داره. ما اپروچمون اینه که عوض اینکه بیایم کلا بخوایم اینفراستراکچر رو آپگرید بکنیم، چون ما که نمیدونیم چند تا ماشین برقی قراره توی این پارکینگ بیاد، ما میریم به تعداد ماشین‌های برقی که توی پارکینگ هست به علاوه 20% یا 2 تا 3 تا واسه به تعدادش اوتلت نصب می‌کنیم. اینکه همه این سولوشن هایی که ما راجعش حرف میزنیم، دیمند ریسپانس، لود منیجمنت، تمام این تکنولوژی هایی که اومده روز به روز هم داره عوض میشه و بهتر میشه، به خاطر اینه که ما به اندازه کافی پاور نداریم تو بیلدینگ. یعنی بیلدینگ ها 2 تا مشکل بزرگ دارن، یکی پاوره، یکی باجته. پول ندارن و برق ندارن به اندازه کافی. و به خاطر همین قضیه ما میریم توی بیلدینگ، این شما که قرار نیست به دیمند ریسپانس اینستال کنید، لود منیج بکنید، این همه بخواید خرج کنید. همه این سولوشن ها نهایتا سرعت و برقی که به ماشینتون میده رو میاره به اندازه این اوتلت میکنه. یعنی شما آرزوی این رو داشتید که چارجر بزرگ نصب بکنید، نهایتا برقی که به شما رسیده، افکتیو پاوری که به ماشینتون رسیده به اندازه همین اوتلته. در نتیجه چرا از اوتلت شروع نکنیم؟ برای اینکه کاست اینستال کردن این فوق العاده پایین‌تر از حالا این اینفراستراکچرایی که داریم راجعش حرف میزنیم و ما که توی بیلدینگ ها میریم به تعداد ماشین‌های برقی نصب میکنیم و این کاندویت بهش میگن، جایی که سیمای برقی رو از توش رد میکنن، اینا رو هم بزرگتر نصب میکنیم که اگر یه نفر دیگه اومد ایوی داشت و می‌خواست که برق بزنه به پریز برق بزنه به چارج، لازم نباشه دیگه اینا بخوان کاندویت بکشن، همون کاندویت ها رو استفاده میکنن، دوباره سیم از توش رد میکنن و ادامه میدن. اکثر پراپرتی هایی هم که مثلا شما راجعش حرف میزنید که خیلی قدیمی ان و اینا، خیلی تعداد ایوی اونراشون هم پایین‌تر به نسبت و به خاطر همین این سولوشنی که در واقع استپ بای استپ پیش بریم تا اینکه بخوام اینفراستراکچر رو زنگ بزرگ نشانه نزدن، تا اینکه بخوام اینفراستراکچر رو آپگرید بکنیم، استپ بای استپ پیش رفتن این پراپرتی ها رو به راحتی میتونه ایوی ردی بکنه با خرج پایین و مردم هم چارج رو میگیرن که روز بعد ماشینشون پره، یعنی اصلا نیازی نداره که بیشتر از این رو بخوام داشته باشن. حتی اگر پراپرتی هایی که ما اینستالیشن توش داریم بیشتر از این پاور بخوان، ما حرفی که به پراپرتی میزنیم میگیم که ایوی چارجینگ مثل امنیتی های دیگه ای توی پراپرتیتون میمونه، مثل استخر میمونه، مثل جیم میمونه. شما نمیاید توی استخرتون رو تو لول المپیک بسازید، شاید یه نفر تو بیلدینگ تصمیم گرفت بره المپیک شرکت کنه بتونه مثلا توی استخر شنا بکنه. شما بر اساس معیارهایی میسازید که اکثر مردم ازش راضی باشن و اکثر مردم روی یه آوتلت چارج میشن. زیادتر از اون اگه کسی نیاز داشته باشه تو خیابون سوپر چارجر هست و به مرور زمان تعداد چارجرهایی که پابلیک هست انقدر زیاد میشه که
بیلدینگ شما به خاطر اینکه پاور نداره. یعنی اگر پاور بود، مثلا نیو کانستراکشن من اصلا این حرفو نمیزنم، چون پاور رو میارم و اندازه کافی هم هست و میتونن هر چی میخوان اینستال بکنن. ولی بیلدینگایی که رتروفیته معمولاً ساجشنی که ما داریم به تعداد آدمایی که ایوی دارن، لول چارجینگ رو بیارید پایین و نصب بکنین. ایوی اونرها هپی هم، بیلدینگ هم هپیه چون خرج زیادی نداده و به مرور زمان هم میتونید این رو اکسپاند بکنید بدون اینکه بخواید اینفراستراکچر رو زیاد دستی روش بزنید. مثلا من همه خودروهای برقی رو دوست دارم، مثلا داخل بیلدینگ ما تا اونجایی که شده نصب شد. خب ولی دیگه بیشتر ظرفیت نداره. مشکل همینجاست. و عملاً دیگه چون شما ایوی نمیتونه. چون دقیقاً شما مشکل همینجاست. ما یه سری از اینستالیشن هایی که انجام میدیم، حالا در مهندس هم اتفاقا این قضیه جالبه، ما میریم لول تو چارجرهایی که توی بیلدینگ هست و از زمین میکنیم برای اینکه اینا پاور رو به میزانی مصرف کردن. پراپرتی اینا میگه که کاست مینتیننس اینا خیلی بالاست و ما حاضر نیستیم بابتش پول بدیم. به خاطر کاست مینتیننس بالا بودن مجبور میشن ریت یوسج رو ببرن بالا. الکتریسیتی هم اباندنت همه جا هست، یعنی یه نفری مجبوره که توی پارکینگ پارک بکنه ولی هیچ مجبور نیست تو پارکینگ چارج بکنه. چون اگر یه چارجر معمولا تو بعضی ها هستن تو محل کارشون مثلا یه چارجر مجانی دارن، یه نفر بتونه یه جای دیگه پابلیک ارزونتر چارج بکنه، چارجرهای توی بیلدینگ رو کسی دیگه استفاده نمیکنه، فقط کاست مینتیننسش میمونه. ما خیلی اینستالیشن داشتیم که رفتیم لول تو چارجر رو از زمین در آوردیم، کندیم، سرکت هایی که توش هست رو استفاده کردیم دوباره، ولی به اندازه هر لول تو چارجر شما 4 تا آپلت میتونید نصب بکنید. یعنی 4 برابر اسکیل ما دادیم به اون پراپرتی بدون اینکه بخوایم دستی به چیز خاصی بزنیم. با همون سرکت هایی که اونجا هست، با همون پاوری که اون دیوایس مصرف می‌کنه، با کیلووات پایین‌تر. یعنی ما در واقع منطقی اومدیم به این قضیه نگاه کردیم، نه احساسی. چون احساسیش اینه که همه میگن که ما چارجر سریع می‌خوایم و معلومه که حوصله داره اینا. خیلی من پرزنتیشن‌ها شنیدم که میگن مثلا 10 ساعت 12 ساعت طول میکشه و ما ساب کانشسلی همیشه فکر میکنیم که 10 ساعت 12 ساعت باید وایسیم اونجا چون بنزینه دیگه. آره، در صورتی که ماشین برقی واقعا 5 دقیقه یا 30 ثانیه طول میکشه چارج کردنش برای ما آدما. برای اینکه پیاده میشیم میزنیم به چارج میریم خونه میخوابیم، میایم برمیگردیم ماشین اون چارج. یعنی لازم نیست به این قضیه که 10 ساعت 12 ساعت طول میکشه اصلا فکر بکنیم. یعنی الان ماشینای شما هر جا پارکه اگر به پریز برق وصل بود برمیگشتید بهش ماشینتون پر بود، چون 95% لایف تایم هر ماشینی یه جا پارکه. یعنی شما کلید ماشینتون که الان تو جیبتونه بیشتر از ماشینتون مسافت میره. یعنی در این حد ما ماشینامون زیاد ازشون استفاده نمی‌کنیم. یعنی میخوام بگم ما اصلا فلسفه نگاه کردنمون به ایوی چارجینگ با بقیه کمپانیایی که توی اینداستری هستن خیلی فرق میکنه و خب اینم باعث رشدمون شده. چون ما وقتی میریم تو پراپرتیایی که خیلی بزرگن، حرفایی که میزنیم خیلی منطقیه نسبت به سولوشنایی که توی مارکت هست. بذار اینجا اینترجکت حتما سولوشن گاورمنت به خاطر این جوری دیزاین کردن این پروگرام به خاطر اینکه اولا با در سال 2035 تمام ماشینایی که فروخته میشه از عنوان ماشین جدید توی مارکت EV یا ZEV هستش، یعنی Zero Emission Vehicle. No, this is a government mandate, so it's a federal mandate, so it's definitely happening. و این منظورم این نیستش که مثلا کسی اگه مثلا ماشین گاسولین یا دیزل داشته باشه نمیتونه درایو کنه. اونا رو میتونین درایو کنین به خاطر اینکه جدید نخرید، اونا already on market هستن. ولی ممکنه با اون در اون سال یا تا اون موقع قیمت مثلا تاکسی که روی مثلا fossil fuels میاد خیلی بره بالا، یا there might be other ways that they will مثلا dissuade you from driving your diesel gasoline car. خب اول اینه. پس الان سال 2023 تا یعنی 12 سال وقت داریم که figure out how by the time everyone is driving EVs how do we get power to everyone. توی مثلا یه building the most important thing to consider is fairness and access and equity. How do we get access for everybody?
not just the first adopters. به خاطر که وقتی که accommodate میکنی توی یه سولوشنی که مثلا short term thinking هستش و فقط اون کسایی که اول مثلا ماشین جدید خریدن، ماشین الکتریک خریدن رو میخوای accommodate میکنی، you're messing with the electrical capacity and you're taking away from the electrical capacity that's in the building. وقتی که in electrical capacity is taken, then it leaves very little for everybody else that's adopting later. بنابراین میخوایم از همون اول، یعنی government is trying to get everyone to plan accordingly, so long-term planning, future proofing, و بنابراین وقتی میخوایم فکر کنیم and the other thing is وقتی که این infrastructure upgrade میشه در phases، یعنی قسمت به قسمت به قسمت، costش is 4 times more. وقتی when you do it in all at once، وقتی همش در واقع از اول درست پلان میشه، درست مثلا استان میشه، cost is a third or a fourth of what it would cost to do it in phases. بر اساس این منطق government گفته بیان از اول فکر کنیم اگه توی مثلا مالتی رزیدنشال بیلدینگ هستیم، اگه همه در آن واحد بخوان چارج کنن یا مثلا 70% 75% مردم ماشین الکتریک داشته باشن، حالا بگیم همه مردم هم شاید مثلا درایو نکنن. Let's say مثلا 60 to 75% of people that have cars, have electric cars. How do we accommodate everybody? And how do we accommodate them right from the beginning so that we don't have to do this now and then rip it out and do it again, rip it out and do it again, به خاطر اینکه to add access in the future. بر اساس این infrastructure plan، میگم از اول فاندینگ از $14,000 شروع شد. یعنی از اول هم خودشون شاید short term planning داشتن که مثلا $14,000 شاید مثلا 7 تا یا 10 تا چارجر رو میتونه ساپورت کنه اینستالیشنش، شاید هم خیلی کمتر، به خاطر که وقتی نامبرتون کمتر هست مثلا you don't get the economy of scale with just a few chargers. وقتی که پلان میکنیم برای همه you get the economy of scale in planning to do infrastructure all at once for everybody. بنابراین از اون 14,000 تا رفته الان به 120,000 تا به علاوه $3,000 برای پلانینگ، به علاوه another 14,000 for the charger installation, and that 14,000 is renewable every year. یعنی اگه مثلا 10 نفر بخوان امسال چارجر اینستال کنن، اون level 2 chargers obviously، اونا میتونن اقدام کنن. اگه مثلا 10 نفر مثلا سال بعد میخوان اقدام کنن، اگه این پروگرام هنوز ریبیت پروگرام هنوز در واقع پابرجا هستش، 10 نفر دیگه میتونن بیان آن بورد. و منطق این is based on their logic of how do we make sure that everybody gets access and we get this so that we, by the time we're at 2035, we're set, we can accommodate. Why? Because the easiest way to charge for most people is in their own stall at home. It's not fast charging, it's not work charging, that's not always available. من خوشحالم که من و مهدیس رو با هم دعوت کردم، چون من این خود نظر متفاوت دارن، چون من خیلی دیبیت‌های مختلف میرم و دیبیت‌هایی که خیلی هیجان انگیزه اینه که دو تا نظر مختلف با هم صحبت بکنن. چون اگه من و مهدیس با هم هماهنگ بودیم که خب حالا یه چیزی میگفتیم هم میرفتیم بیرونش بودیم، یادتونم نمیموند. ولی اینی که ایده‌های ما هم فرق داره خیلی به نظر من این دیبیت رو جذاب میکنه. من با اینکه تمام حرفای مهدیس رو قبول دارم، به نظر من آینده رو ما نمیتونیم پردیکت بکنیم. نتونستیم، هیچ کس نمیتونه. گاورمنت کرد، من مثلا یادم نمیاد آخر بار کار درست انجام داده باشه کی بوده و ما قرار بود تا سال 2020 بتونیم ماشینای برقی داشته باشیم و ماشینای پرواز خودشون پرواز بکنن، فلاینگ کارز ما داشته باشیم و الان به تازه رسیدیم به ماشینای برقی. یعنی ما کلا آدما از لحاظ فلسفی برای پردیکت کردن فیوچر خیلی ضعیفن. در نتیجه اینی که گاورمنت بیاد فکر بکنه که ما آینده رو می‌خوایم خودمون آماده بکنیم و اینا یه ذره خوشخیالیه تو دیدگاه من. به چند دلیل میگم. مثلا به فرض آینده ممکنه ما به یه روشی از
به وجود آوردن انرژی برسیم که اصلا لازم نباشه هیچ بیلدینگ اینفراستراکچری که ما الان داریم نصب می‌کنیم توش رو داشته باشیم. مثلا فرض کنیم مایکرو نوکلیر پاور، مثال میزنم. یا من خیلی از پراپرتی‌ها دیدم که مثلا میرن برقی کلاستر نصب میکنن، باتری میذارن، ایمپلمنت میکنن سیستمشون رو با باتری‌ها. یا خیلی تکنولوژی‌ها به سرعتی داره پیشرفت میکنه که ما اگه بخوایم اینفراستراکچر بیلدینگمون رو دیپندنت بکنیم به یه سولوشنی که امروز بهمون جواب میده، در آینده ممکنه به یه جایی برسیم که بگیم او الان مثلا من میخوام ویکل تو گرید تکنولوژی داشته باشم که در واقع مثلا باتری‌های ماشین بخوان بیلدینگ رو ساپورت بکنن که بیلدینگ پول انرژی کمتری بده توی پیکش و از اون ورم خب ماشینا بتونن ارتباط داشته باشن از لحاظ پاورشون. چون هر ماشینی که ما رانندگی میکنیم باتری که توش هست یک هفته خونه‌مون رو میتونه ور بده. اینقدر این باتری‌ها قویه. در نتیجه خب هیچ کدوم از این سیستمایی که ما الان داریم برای بیلدینگ‌ها اینستال می‌کنیم ویکل تو گرید رو ساپورت نمی‌کنن. چرا؟ Energy management system, so this is the other part of the energy management system. So energy management system is the part that does the load sharing, load management, and it's also connected to an off-site server. So there's a network service provider that manages, let's say, peak demand restrictions and things like that. دست اون کمپانیه درسته؟ But the utilities have a back end. The utilities like BC Hydro and Fortis Electric have a back end connection to that off-site server. That's in the future. They're hoping that they will be able to control surges in the grid, so that make sure that a surge in the grid in this area doesn't affect the rest of the areas on the grid. Or the same thing that Mohammed Miguel vehicle to grid. This power then goes back to the utility. So it's not doesn't just go back to the building. Through that energy management system, there is that communication protocol that allows the network service provider to control and the utility to control the grid via that network service provider. خب یه مورد دیگه که در مورد این چیز هست، توی مدتی که بنزین گرون شد، یه مقدار خریدار خودروهای هایبرید و الکتریک بیشتر شد. عملاً گاورمنت کانادا نمیتونه مشخص کنه که شرکت تویوتا چقدر میخواد خروجی بده، شرکت تسلا چقدر میخواد خروجی داشته باشه و عملاً صف‌های طولانی دریافت خودرو ایجاد شده، مخصوصاً خودروهای هایبرید و خودروهایی که به باتری‌های الکتریکی متصل هستن و عملاً فقط یه حرفی زده میشه ولی این ساپلای دیده نمیشه. این باعث میشه که شخص که میخواد خودرو بخره 2 ماه 3 ماه برای خودروی تویوتا که اصلا 1 سال و نیم یه چیز عجیبیه. درست. و خب این چه آینده‌ایه که چیزی براش در نظر نگرفته شده. میگن خودرو چیپست نداره، خودرو باتری نداره. من بحث باتری‌ها رو بحث نمی‌کنم. باتری لیتیوم در آینده دیده نشده چجوری میخواد ریسایکل بشه این باتری‌ها، چون لیتیوم یه همینجوری معادنش راجع به این قضیه که میگید یه مسئله رو بگم. برای اینکه میخوام از مهندستون بشنوم بعدن که گاورمنت راجع به این قضیه سپلای ماشینا چه فکری داره. سپلای چین یه بحث مهمیه که سپلای چین ولی همه یعنی در به خاطر که پاندمیک هم خوب در این افکت کرده، فقط در مورد ویهیکل نیست. الان هر کاری رو بخواید بکنید، در واقع در هر کانستراکشن بخواید بکنید، any kind of industry. ماشین بنزینی هم پیدا نمیشه، یعنی چیزی نیست که بگید اینا پیدا میشه اونا پیدا نمیشه، کلا ماشین نیست، یعنی یه چیزی across the board. ولی من خواستم اضافه کنم به این قضیه که چون من خیلی بازم اینو میشنوم که افراد میگن که آقا این باتری‌ها بعداً باید ریسایکل بشه، ماشینا خودشون کلین به وجود نمیان. ببینید اِوولوشن‌ها توی تکنولوژی‌ها بر اساس افیشنسی اتفاق میافتن و یک قدم به جلو ما باید برداریم. ما همه پرابلم‌ها رو نمیتونیم با هم سالو کنیم. اون زمانی هم که حتی توی نیویورک تایمز نگاه بکنید آرتیکلش هست، اون زمانی هم که اسب سوار می‌شدن تو روزنامه‌ها نوشته بودن که این فضولات اسبا داره سیتی رو از بین میبره و ما باید یه فکری به خود این قضیه بکنیم و اینا. وقتی ماشینا اومد گفتن اوه مثلا 1906 اولین ماشین فورد اومد بیرون، مدل تی.
اونا گفتن چقدر خوب مثلا این مشکل ما رو حل می‌کنه، یه مشکلات دیگه‌ای با خودش آورد. یعنی هر اِوولوشنی توی تکنولوژی یه مشکلاتی رو با خودش میاره. همین باتری‌ها مشکلات این ماشینا هست، خیلی مشکلات دیگه هم با ماشین‌های برقی میاد. ولی سوال اینجاست که آیا ما یه قدم داریم به جلو برمی‌داریم یا قدم داریم به عقب برمی‌داریم؟ و از دید من ما قطعاً یه قدم داریم به جلو برمی‌داریم. چون ما اگر بتونیم ماشینا رو همه رو وابسته به برق بکنیم و مخصوصاً توی BC که بالای 95% برق ما فکر کنم از هایدرو میاد، درسته؟ And it's the cheapest in Canada. 95% برقمون از هایدرو میاد، یه درصد بزرگی از پولوشنمون رو میتونیم از بین ببریم به راحتی. و خب این خیلی ارزشمنده، یه قدم به جلوه در واقع. ولی خب مشکلات خودش هم ماشین برقی داره طبیعتاً. بعد لیتیوم باتری هم ریسایکل میتونن بکنن. یعنی well lithium in general any kind of resource that we have is finite. You know that. و لیتیوم هستش ولی میتونی second life داره، یعنی بعد از اینکه توی ماشین استفاده شد میتونه در مثلا refrigeration یا cooling استفاده بشه برای فریج. و there's 2 companies in Canada that are already doing recycling of these lithium batteries. ببین باتری‌های برقی ببخشید وقت میکنم. باتری‌های برقی که توی ماشینا هستن نیاز دارن که خیلی سریع بتونن چارج و دیسچارج بشن. و به خاطر همین قضیه خب ورنترشون هم تقریبا بالاست، هر سالی ممکنه 3% 5% افیشنسیشون رو از دست بدن. جلسه اعلام کرد گفت که آخر برنامه میان با توجه به همون چیزی که استفاده کردیم دوباره شارژ. درسته. اینا سایکل شارژ داره، شما چه از 30% بیاد 100%، چه از 60% یا 80% بیاد 100%. درسته. سایکل شارژتون رو دارید همجور از دست. بله درسته. خب این عملاً 20% و 30% اینا افیشنسی باتری هم کم میشه، کمتر میشه. درسته طبیعیه. و اون استفاده‌ای که ما باید میتونیم بکنیم از باتری نمیشه و باتری‌ها تا 90% میگن شارژ نکنید، درسته 80% میگن شارژ کامل خالی نکنید، دیسچارج نکنید. حالا اون افیشنسیش داخل سرما از دست میده، داخل گرما هم سرحال خودش رو داره. حالا اگه یه وقتی یک از این صدا روز بکنه اون وسط این کل پک باید عوض بشه، نشه یه باز شه یه سه عوض بشه، این موارد همه این مشکلات هست. بله و امید هست که با سپورتی که گاورمنت روی اینداستری الکتریک موبیلیتی در کل داره ما بتونیم به یه استارتاپ‌هایی به یه کمپانی‌هایی برسیم که از این مشکلاتی که الان هست بتونن استفاده بکنن و کارهای بهتری باهاش انجام بدن. ولی باز هم میگم به همین تعدادی که ما داریم راجع به ماشین‌های برقی مشکلات باتری‌هاشو بیان می‌کنیم، من 4 برابرش میتونم راجع به ماشین‌های بنزینی بگم. یعنی باز هم اگه این دوتا رو لول کنار هم بذاری، بنفیت‌هایی که ماشین برقی میذاره به ما میده بیشتر از کاستی‌هاشه. من می‌خواستم یه ذره بحث کنیم. راجع به رنج یه مقدار صحبت می‌کنیم. این معادل سازی‌هایی که با ماشین بنزینی میشه و که چجوری مثلا حساب میشه در اساس سوال چیه؟ یعنی چی راجع به رنج می‌خواید؟ ماشین مختلف با رنجاشون با هم فرق می‌کنه. من مثلا می‌دونم تو از لحاظ حساب رنج ماشین برقی با مثلا ماشین بنزینی مشابهش مثلا فرض کن یوندای کانادا که مثلا هم برقی داره هم بنزینی داره، اینو مثلا چجوری میاد مثلا برای توجیه اینکه مثلا شما یه دونه شما مثلا به ازای مثلا $1 که میدی برای بنزین چند کیلومتر میرزه $1 که برای مثلا برقی چند کیلومتر میدی، اینا رو من میخوام ببینم یه دونه میشه به جوست به بستگی من صحبت میکنم بعد میذارم مهندسان نظرشو بگه راجع به این قضیه. افیشنسی باتری‌ها بستگی به باتری منیجمنت سیستمی که تو ماشین هست داره و خب به مرور زمان این باتری منیجمنت BMS ها داره ایمپروو میشه، بهتر میشه و خب این افیشنسی ها میره بالاتر و امید داریم که اصلا استراکچر باتری هم با مرور زمان عوض بشه که خود تسلا داره این قضیه کار میکنه، یه سری استارتاپ‌ها رو برای این قضیه خرید که خب رنجا بره بالاتر. راجع به رنج ببین 2 تا مسئله مهم راجع بهش صحبت میشه معمولا. یکی اینه که
خب چقدر کلا ماشین میتونه سفر بکنه و یکی این که به چه سرعتی میتونه پر بشه. این دو تا مسئله مطرحه و خیلی هم راجبش صحبت میکنن توی تبلیغات ماشینا معمولا. دیدی که ما نسبت به این قضیه داریم اینه که شما رنجی که ماشینتون داره زیاد، من همیشه به افراد میگم که بالاترین رنجی که میتونید رو بخرید. برای اینکه اگه میخواید رنج انگزایتی نداشته باشید، شما بالاترین رنج ماشین رو اگر بگیرید، حتی اگر هم یه روز مثلا 100 کیلومتر برید، 200 کیلومتر برید، اگه ماشینتون مثل ماشین من 450 کیلومتر رنج داره، ماشینتون اگه 450 کیلومتر رنج داشته باشه، روز بعد بازم میتونید 150 کیلومتر دیگه باهاش برید. یعنی این رنج انگزایتی با داشتن باتری بزرگتر حل میشه. من چیزی که خیلی میشنوم و خب درست نیست و بعدش میکروفون میدم دست مهدیس چون دارم کیو بهش میدم سر این قضیه، اینه که خیلی میگن که ما باید چارجر سریع بخریم برای اینکه باتری ماشینمون بزرگتره. در صورتی که چارجر سریع داشتن هیچ ربطی به باتری بزرگ و کوچیک داشتن نداره. شما فقط اون میزانی که مصرف میکنید رو باید پر بکنید. اصلا مهم نیست باتریتون چه سایزی داشته باشه. رنج ماشینتون شما فقط بسته به سایز باتریتونه. چارجرتون به مرور زمان اصلا ایرلوونت میشه، چون شما با هر چارجری اگه زده باشید فرداش فولی چارج بشید، هیچ فرقی براتون نکرده که چه چارجریه. رنج ماشینتون سایز باتریتون رو مشخص میکنه. در نتیجه اگه میخواید رنج انگزایتی نداشته باشید، بعد ماشینی بخرید که رنجش بالا باشه که بتونید به عنوان بافر از اون رنج استفاده بکنید. من سوال دارم ازتون. چند تا از شما مثلا traditional IC درایو میکنی، یعنی بنزینی یا یعنی دیزل یا روشون نمیشه خب بگید. اوکی خب گود. چقدر در طول ماه خرج بنزینتون هست؟ اینو میتونی به من بگی؟ با بوز بگید. میانگین من فکر کنم $140 در $140 خیلی خوبه، بخاطر که من خودم البته من کار فری right now، ولی وقتی که کار داشتم حداقلی که من پول بنزین میدادم $500 to $700 بود. That was my cost, and I didn't drive a lot. I did not drive a lot. I went to the grocery store, maybe the occasional trip, you know, downtown or whatever. But that's the cost. Like usually it's like it ranges between $300 to $500, $600, $700 a month in just your cost of gas. That's not including maintenance or anything else. Driving an electric vehicle, your cost would be around $30 to $50 a month. Yeah, that's in cost of electricity. 30 if you're charging at home. Let's say it's less if you're charging level 1, obviously at home in single family home. It's more if you're within a strata setting, because you also have to pay for the network service fee. So the network service fee would be like $25 a month, and the cost of electricity would be like $25 a month. So you're paying $50 a month. Compare that to your cost of gas. That's your first cost saving right there. یه موردی که من خودم هایبرید استفاده میکنم. روزی که خواستم برم سمت فول الکتریک، ولی چیزی که هست صنعتی، هر علمی که جدید میاد مشکلات خودشون بهتر آروم شیفت بشه. یعنی هایبرید هم بنزین هست هم نیست، نمیتونم بگم هم الکتریکی. من مخالفم اکیدم. جسارت داشتید. من خودم ترجیح میدم که آروم به سمت یه چیزی برای اینکه به نظر من اتفاقا هایبرید معیار مناسبی برای ماشین برقی داشتن نیست. برای اینکه مشکلات دوتا ماشین رو شما با هم دارید. یعنی یهو موو نکردی که بگی او من رفتم ماشین برقی چقدر راحته. من تا به حال الان 4 سال از 2018 چند سال چقدر زمان داره سریع میگذره لنت ترمزمو دست نزدم اصلا. خب یعنی ماشین الکتریکی خود ریجنراتیو داره. یعنی این اکسپریانس های خاص شما وقتی که ماشین برقی سوار بشی فقط میتونی داشته باشی. شما تا وقتی هایبرید بشینی میگه آقا من که باید برم روغن اینم عوض کنم، حالا باتریاش هم بهش اضافه شد، اونم باید برم بهش فکر بکنم. یعنی معیار درستی این نیست.
بعدم هنوز emissionتون هست بخاطر که you're still using gas basically to power the engine when you're doing longer distances. So you still have your greenhouse gas emissions. یعنی اگه بخوایم در موردش به عنوان مثلا am I saving the environment really with driving a hybrid? You're تا حدودی برعکس هم هست، چون inefficient ترین حالت موتور میره روی بنزین. بنزین مشکلات خودشو داره، ولی چیزی که هست خودروهای الکتریکی اگه خراب بشه هزینه‌های خیلی شدیدی میتونه داشته باشه اگه خراب بشه. درسته، ولی این با اسکیل حل میشه. وقتی تعداد ماشین‌های برقی بره بالا، خب این مشکل حل میشه به مرور زمان. ببین شما هر مارکتی 4 تا سایکل رو رد میکنه. داریم میریم مارکتینگ اولش ارلی اداپتران، خب که اولین ماشینا رو میخرن. معمولا اینا آدمایی که رفته بودن مدل اس رو خریده بودن تسلا، یا مثلا رودستر تسلا رو خریده بودن، اولین آدمایی که ماشین برقی میخرن، یا اولین آدمایی که اسمارت فون خریده بودن، اپل های اولیه، اینا ارلی اداپتران. از اینجا میرسیم به ارلی ماجوریتی. ارلی ماجوریتی آدمایی هستن که از ارلی اداپترها زنگ میزنن، سوال میپرسن، میگن ما این کارو بکنیم، اونا میگن حتما شروع کن. ارلی ماجوریتی خیلی سرعت رشدش بالاست. خب بین این دوتا، یعنی ترانزیشن کردن به ارلی اداپتر و ارلی ماجوریتی، معمولا مارکت پنتریشن حدود 5% نیاز داره. یعنی 5% آدما، 5% مارکت، ادرسبل مارکتت اگر ماشین برقی سوار شده باشن، شما دیگه ارلی اداپتر اینا نیستن، رسیدیم به ارلی ماجوریتی. خب من بر اساس آماری که بی سی داره بالای 5% الان این بیان میکنه. 1 in 5, so 20% of people purchasing new vehicles. در نتیجه ما رد کردیم این لول رو، یعنی دیگه این قطاریه که شروع کرده به حرکت. 3 سال پیش چقدر بوده؟ فکر کنم زیر 1% بوده. درسته، ولی میگم رد شده، چون بین این دوتا دلیلی که ما اینجا هستیم اینه که فکر کنیم داره میرسه اون جایی که شیفت کرد. و خب وقتی تعداد ماشینا بره بالا، کاست ریپرشون هم میاد پایین‌تر، خیلی تکنولوژی ها پیشرفت میکنه. چون الان مثلا یه کمپانی اگه بخواد بیاد مثلا باتری سپیر بزنه برای این ماشینا که کاست رو بیاره پایین، خب میگه تعداد ماشینا خیلی پایینه، برای ما خرج خیلی زیاد میشه. ولی بعداً اگه ببینید که مثلا 300 یا مثلا بگم الان فکر کنم بوده 150,000 تا ماشین برقی داره، 200,000 تا کانادا داریم، درست میگم؟ اینا فکر میکنم. ولی اگه بشه 2 میلیون تا 3 میلیون تا، خب یه کمپانی میاد این وسط میگه که من با باتری ریپلیسمنت درست میکنم برای ماشینا. یعنی تکنولوژی‌ها به مرور زمان که مارکت گرو بکنه رو میان و باعث میشن که اون مارکت سرعت بیشتری و پیشرفتش بگیره. بعد هر روز هم روز به روز داره تعداد این مکانیکایی که میتونن ریپر کنن اضافه میشه. الان هم یه government incentive وجود داره برای مکانیکایی که میخوان برن ترین کنن در repair of electric vehicles specifically and hydrogen fuel cells specifically. So once that's, you know, as we have more and more mechanics and you know people with expertise. کسی میخواد بره لایسنس بگیره، این کار الان من این بیشتر جنبه کامپیوتری داره، چون خودروی الکتریکی کلا بر اساس چیپست هست و کامپیوتر داره و باتری رو مثلا داشتی های پاور بتونی کار بکنی. آره، ولی یه اسکیل ست دیگه یه نسبت به بنزینی. مثلا یه دیگه شما مکانیک ماشین بنزینی باشی، نسسرلی مکانیک ماشین برقی نمیتونی باشی. مکانیکال مثلا دو تا فیلد جدا. آره، ولی میگم این گاورنمنت ساپورتی که روی این گذاشته خیلی ارزشمنده. یعنی به نظر من افرادی که گوش میدن به نظر این از اون لایسنس هاست که خیلی به درد میخوره، چون هر چقدر تعداد ماشینا بره بالا، به هر حال نیازهای افراد برای استفاده کردن از این مکانیک‌ها هم زیادتر میشه. مثلا حالا BCIT و کالج‌های مربوطه‌ای که این چیزا رو میکنن، تا اونجایی که من لیستش رو تا 6 ماه پیش چک کردم مختص این نداره. مختص الکتریکال. شما با چقدر پول بهت بدیم ماشین برقی می‌خری؟ من دوستم من کلا فیلم نفته. بیار. خب اینو از اول بگی. از اول بگم مافیای نفتی و اصلا کلا یک کسایی که واقعا چطور داره کار بیکار می‌کنی؟ نه من برو لایسنس بگیر دیگه، گاورنمنت پول گذاشته. نه بهتر اینه که یه جلسه یه جایی مثل اینجا هست
بیشتر همش جنبه‌های مثبت گفته نشه. نه من پیشه میگم شوخی دارم میکنم، ادامه بده. قشنگه این بحث. یه خود چالش ایجاد بشه. جنبه‌های منفی هم دیده بشه. حتما. نه ادامه بده. من خیلی موافقم اتفاقا. اینقدر من از این بحثا کردم با افراد. کلا ما تو نفت میگن آقا شما داری راه میری یه جایی داخل سایت، این فکر نکن که حالت همین حالت بود، تو باید به دید بدبینی به این نگاه کنی. حالا این اتفاق براش بیفته من چه کار کنم؟ این جلسه رو گذاشتیم که در مورد همه بحثا پیش بیاد. چیز نباشه. کاملا. یعنی شما الان مشکل اصلیت با ماشین برقی چیه؟ مشکل اصلی به نوع‌های تکنولوژی هست. بعد با نوع باتری لیتیومی رو من تقریبا باتری لیتیومی رو بیشتر با باتری لیتیوم پلیمر اول آشنا شدم. برای هواپیما مدل استفاده می‌کردیم که انفجار خیلی بد موقع شارژ داشت، موقع پرواز داشت. خب باتری اینا لیتیوم آیون و تکنولوژی جدید و این حالا سیستم‌های فست شارژ که استفاده میشه، تسلا داره استفاده میکنه. من حالا اطلاعاتش کامل دقیق نداده بیرون، من خودم متوجه نشدم، ولی خیلی داره لود میذاره روی این باتریه که روی ظرف نیم ساعت اینو شارژش میمونه. بله، چیز وحشتناکه. 250 کیلووات داره روی اینجور برق میذاره. بعد باتری هم میبینیم همونه تقریبا، فقط اومده یه خود سیستم الکترونیکیشو شما جزء لیت ماجوریتی دیگه تو اون سایکلی گفتم early adopters, early majority، بعد میشه late majority، بعد میشه laggards. laggards آدمایی که هنوزم تلفن ندارن. اینجا آدما که laggards، یعنی اصلا مارکت هر چقدر پیشرفت بکنه میگن آقا من با این موبایل خوبم، اصلا دیگه نمیخوام پیشرفت بکنم نسبت به. شما توی لیت ماجوریتی شما منتظری که تکنولوژی تثبیت بشه، همه چیزاش اوکی بخوره، بعد بخواید سویچ بکنید. هیچ ایرادی این قضیه نداره. من به عنوان مصرف کننده اینجوری دوست دارم، ولی تو کار خودم نه، تو کار خودم جسارت خودم رو دارم. درسته. و من حس می‌کنم که مارکت به اونجا میرسه. چند سال ممکنه طول بکشه ما به اونجا برسیم که این سوالای شما جواب داده بشه. نمیدونم، امیدوارم گاورمنت به حدی ساپورت بکنه. حالا چه چیزی که گاورمنت گفتن تا 20 سال پیش دیده، فکر کنم من احساس کردم اینا همه چیزو دیدن. همه چیزو دیدن، ولی خب دوربین رو اشتباهی گرفتن. یعنی هیچی معلوم نیست که آینده چی میشه، ولی خب به هر حال هر اینسنتیوی گاورمنت میذاره ارزشمنده. داشتنش بهتر از نداشتنشه. یه چیز دیگه میخواستم بهتون بگم قبل از اینکه بریم، میخواستم که خیلی مهمه این اگه واقعا توی این مثلا مالتی بیلدینگ زندگی میکنید و این یه چیزی هست که مثلا هر روز یه نفر دیگه میره یه مثلا ماشین الکتریک میخره و تعداد کسایی که الکتریک ویکل دارن درایو کنن هی اضافه میشه و باید استرالتون فکرشو بکنه. حتما چند تا قیمت بگیرید از کانترکت های مختلف، از انجینیرهای مختلف، بخاطر اینکه مثل همین که داریم میگیم که قیمت ها based on expertise، قیمت هایی که بهتون میدن فرق میکنه. بعد این incentive هایی که government گذاشته is based on the actual average cost، یعنی اینکه همینجوری از خودشون از جیبشون یه در نیاوردن که بگن $600 میدیم به هر استالی. اینا نگاه کردن که average cost of doing a stall چی هست، یعنی median rangeش رو گرفتن که was مثلا around 1250 so 1250 و اومدن نصف اینو انسنتیوایز کردن. و اگه اونجوری نگاه کنیم با اون لنز، adoption doesn't cost that much. You get the car, you get some incentive for the car, but you want to go, it takes a long time to get it in a multi-residential building, but if it's done right, it can be done efficiently, cost efficiently. So then your actual cost of bringing that infrastructure is not as high as most people think. It's not in the thousands. It's in the 100, maybe 1,000 maximum. To get that infrastructure in, you don't have to install a charger either. It brings the value of your property up because it's like you said, it's an amenity that you're offering your residents, and then it adds to the value of your property. And you're competing in the same market as all those other ones that are EV ready as built. So then once you have your car, so you might have to go on a wait list to get it, but once you have your vehicle, وقتی که حاضر هستین که
چارج کنیم تو اینستالتون میتونیم بریم با کانترکتور صحبت کنیم که اون لپتاپ چارجر رو بیان اینستال کنن. برای کامرشال بیلدینگ اینسنتیوی هستش؟ یعنی کامرشال چجوری؟ ورک پلیس یا مثلا فلیت چارجینگ؟ نه ورک پلیس، مثلا آفیس بیلدینگ. Office building has got the same incentive as the MERS, not to the extent. So it's got 14,000 per building basically. که میتونیم تقسیم کنیم به هر چند تا استادی که میخوایم اینستال کنیم. ولی اون چارجینگ باید dedicated باشه به employees of that company during business hours. Other people can use it after the regular business hours of that organization. یعنی مثلا یه بیلدینگی هستش که توش 10 تا کمپانی مختلف هست و حالا میخوان بیان اونجا 3 تا دونه چارجر بذارن که این حالا فرست کام فرست یا هر جوری دیگه این اینسنتیو بهش داده میشه. So the maximum per charger is 1,400 up to 50% of the cost. So let's say if your charger installation cost, the installation and charger, let's say costs $5,000 per charger, you only get 1,400 per. So does that make sense? If it's 3,000, it's still 1,400 because that's a maximum per charger installation. So, but you can, depending on the number of chargers you install, you can get up to a maximum of 14,000, but 1,400 per charger and up to 50% max. یه سوال دیگه که من دارم راجع به سینگل فامیلی هوم ها، اونا دیوایسی هست که لود منیجمنت بکنه. You don't need it. You don't need it بخاطر اینکه you don't have to talk to anybody else in your house. You just have to worry about yourself. خب پرابلم اینه که مثلا الان مین سرکت هست 100 amps. Okay, so there is devices like load switch devices available که مثلا اگه on your panel مثلا به اندازه کافی electricity وجود نداره میتونیم load و switch کنیم وقتی که مثلا let's say dryer is not in use you can divert that electricity that would have been used for the dryer Is for it the manual? EV charging. یه سیتی وصل میکنن به بریکر اون یکی که اگر اون یکی پاور از توش نمیره الکتریک ویکل تو آن میکنه. خب من use برای them both. اینستال کردن چارجر با 3 تا الکتریشن صحبت کردم لایسنس. خب هر 3 تا نظر متفاوت برای خونه. خب و گفتن یکیشون میگفتش که این چیزا تو کد نیستش. یعنی نمیشه استفاده کرد. You need to just get a permit, and you get the permit either from technical safety BC or your municipality, depending on their jurisdiction. بقیه چی گفتن؟ یکی گفت میشه، یکی گفت ببین باید در واقع با کسی صحبت کنی که این کارشه، نه فقط اینو on the side انجام میده و اگه کسی درخواست کرد انجام میده. کارش در واقع کار رو باید بداد به متخصص. شما پریز برق ندارید توی گاراژتون؟ چرا؟ خب چرا ماشین رو پریز برق ندارید؟ کافی نبود دیگه، بعضی وقتا کم می‌آوردن. هر شب می‌زدید به پریز برق؟ هر شب می‌زدم، ولی مثلا زمستون که بود بعد من یه جوریه که زیاد راه میرم. زمستونا خب مصرفش خیلی. الان مثلا همون پریز برقتون رو چرا 240 ولتش نمی‌کنید؟ به خاطر اینکه اون چیزه اون لاینی که اومده بود کار نمی‌کرد، کلاً باید سیمکشی عوض می‌کرد. 240 ولت یعنی باید سویچ 110 240 میگیره. آره دیگه تو دو پل نصب کنن. امپش نمی‌کشه. نه امپش که یکیه 240 ولت و 15 آمپر می‌ذاره. من مثلا ولت داریم، ولت ضرب در آمپر میشه وات دیگه. خب باشه. پنل آمپرش مهمه. خب یه آمپر ثابتی میاد تو پنل 150 آمپر 100 آمپر فکر کنم شما گفتید پنلتون هست. خب هر پنلی هم 120 ولت داره هم 240 ولت. یعنی 240 ولت نورت امریکن دیگه دو تا هات لاین میاد میشه 120 فیز شیفتش میشه 240 ولت. در نتیجه شما اگر یه آوتلتی دارید که 120 ولت 15 آمپری حالا حدس میزنم یا 20 آمپری نمیدونم 15 آمپریه، شما اگر بریکر پنلتون جای یه دونه 240 ولتی داره با همون آمپر 15 آمپری میتونید یه دونه 240 ولت بذارید اونجا، 2 برابر میشه چارجینگ اسپیدتون.
دیگه اصلا چارجر بزرگ نیاز نداری. یه الکتریشن دیگه هم زن بزن. یه باتری بکاپ هم میتونن استفاده کنن، باتری لیتیوم. باتری بکاپ هم میتونن استفاده کنن. زمانی که نیستن باتری ماشین شما که خراب شد برید ایشون بزنید گاراژش. یا خرابش کردی. نه فکر کنم حدود یه دونه باتریایی که حالا ما گرفتیم برای محیط کارمون تقریبا 6 کیلووات رو گرفتن 2200. خب اوکی. ببین ماشین برقی معمولا هر روز بالای 20 کیلووات نیاز داره. 20 کیلووات اوریجیه که ماشین برقی نیاز دارن روزانه. بیشتر باید آره بیشتر باید هزینه کنن برای اون. ولی من واقعا میگم 240 وات بکنید اوتلتو مشکل حل میشه. یه سوال راجع به این باتری‌های اسپر که صحبت شد، من اتفاقا دوچرخه دارم مثلا خب همین این قضیه چیزی که باتری رو نمیدونم چقدر چیز کنیم، چقدر شارژش کنیم، چقدر باتری دوام میاره مثلا یه مثلا صحبت میکنیم که باتری چقدر برای من میاره و بعد اگر از بین بره خب من چه تضمینی هست که باتری دیگه من جاش میتونم مثلا این صحبایی که در دوچرخه هم دارم فکر کنم ماشین رو اگر میشه. خب حرفت کلا درسته، خیلی هم راجع ماشین برنامه و بنفیتاشون حرف زدیم، ولی چیزی که برای من خیلی عجیبه اینه که هیچ کس راجع به ماشین‌های بنزینی اینجوری که شما راجع به ماشین برقی فکر می‌کنید فکر نمی‌کنه بخواد بره بخره. عادت کردیم. جا افتاده، عادت کردیم. یعنی مارکت به یه جایی رسیده که این مشکلات انقدر راحت حل شده برامون که دیگه لازم نیست راجعش فکر بکنیم. و ماشین برقی هم اونجا میرسه. عجله نکنید شما لیت ماجوریتی. من وقتی بحث ماشین خریدن بودم چون خیلی صحبت کردیم مثلا خب یه اسکرپ از اینایی که تو سیتی میشینه میگه که باید لین بایسیکل بذاریم اینجا با پارک کنه و اینا. اوکی. خب چیز مثلا یه چیزی بود، یه اینسنتیو بودش که اتفاقا من مثلا رفته بودیم ویدیو می‌خواستیم بگیم این یه ذره کانتروورشیال بود، کسی که ازش می‌خواستیم ضبط کنیم اینو نمی‌خواست بگه که در واقع ماشین بنزینی رو اوراق می‌کردن یه زمان کنیم اصلا برداشت که اسکرپ می‌کردن بعد یه پولی میدادن که مثلا شما ماشین بردارید ماشین بنزینی رو اوراق کنید. این مثلا انوایرمنتال خیلی نبودش، خیلی کانتروورسی راجعش. من مثلا خب اینقدر ماشین استفاده نمی‌کنم. آره تو شهر ببین انوایرمنتال اینجوری بود که اگه مثلا اون ماشین رو راید آف می‌کردی ICC به $200 میداد ولی این به $500 میداد به خاطر اینکه هنوز اون استراکچر کار استفاده می‌کردن، مراش استفاده می‌کردن ولی خب نه اونجوری مثلا برای اون ماشینایی که مثلا قیمتشون خب خیلی بیشتر از $500 بود خب نمی‌ارزید. خب برو اگه ماشین هنوز خوبه میتونی هنوز استفاده کنی یا بفروشی یا یه چیز بیشتر بگیری. ولی که مثلا واقعا ماشین خیلی خراب بود و دیگه یعنی at the end of its life بود اون استراکچر was that. آره حرفی هم که اونجا زدن همین بود که بهترین توصیه انوایرمنتال الان اینه که مثلا تا عمر ماشین مثلا 25 ساله ماشین استفاده بشه، چون یه چیزی که سنجیده بشه CO2 تولیدی ماشین عین تولید خود ماشین و بعدش عین مصرف سوخته که این مجموعش متفاوت میشه. این ماشین بنزینی مثلا 3 ساله رو یکی بگیره نابودش کنه این CO2 هر چقدر ماشین بعدی خوب باشه CO2 مجموعی دو تا ماشین عدد بالایی میشه. برای همین در کل چیز نیست. من خودم هم یه سوال بپرسم، من یک کیس نسبتاً پیچیده‌ای دارم. من الان ماشین پلاگین هیبرید دارم و اینطوری که مستاجرم. ساختمان نوع تو همین کوکیتلام پارسال تعمیر دادن ساختمان و اینطوری که دیولپر یه قرارداد 5 ساله بسته با یه شرکتی که برای این نصب این شارژراست 5 ساله انحصاری و قیمت این شرکت خیلی بالاست. اینطوره که بعد تمام این ریبیت‌ها و داستانا حدود $4000 میمونه و برای هیچ صاحب خونه‌ای نمی‌ارزه که برای مستاجرش به دست کنه. ببینم قیمت $4000 برای چیه؟ عدد نهایی که صاحب خونه ما باید بده به این شرکتی که نصب کنه $4000. تمامی ریبیت‌ها رو در نظر بگیرید. خب ببین ولش کن دیولپر رو، خاطر که دیولپر اولا
they gouge on the price. Something that costs $500 for them to install میان به میگن قیمت شما مثلا $5,000 تا $10,000. چرا آپشن اینه که you don't if it's not if well depends. میگی به بیلدینگ جدیده درست؟ جدیده پارسال نصب شده. Infrastructure is there. آره اصلا کامل هست اینجاش معلومه. مثلا کامل آماده همین کمپانی که اینفراستراکچر رو نصب کرده اتفاقا قبل از این تاک من همین سوال از مهدیس کردم. من گفتم این سیستم گورنمنت یه باگی داره توش. و اون باگش هم اینه که اون کمپانی که میره اینفراستراکچر رو نصب میکنه با پول ساپورت گورنمنت مونوپولی میگیره توی اون بیلدینگ. هیچ وقت دیگه در آینده اون بیلدینگ نمیتونه این اینفراستراکچری که این کمپانی نصب کرده رو دستش بزنه. برای اینکه این کمپانی میاد میگه من وارانتی نمیدم یا دیولپر میاد میگه همینه this is your only option. Building is out of luck. و دیگه محسن نمیتونه بره چارجر بذاره. الان 550 تا ساختمان بلندی، ساختمان 50 طبقه است. 550 تا پارکینگ هست، فقط 20 تا چارجینگ هست. و هیچ کس هم حق نداره. اینم اضافه کردم. هیچ کس هم حق نداره برق بزنه. و برق هم وجود داره به تعداد اسکالا برق. برای که مونوپولی منم چارجر لول 1 تو ماشین دارم که بزنم. ماشینم هم 70 کیلومتر رنج برقیشه. 70 کیلومتر هم کامل برام کافیه. اصلا به این دلیل خریدم 70 کیلومتری. رو برق میکنم عملاً چون اون بازه برقی خوب گیر نمیکنه. و مشکلم حل میشد اگر یکی از این راه حل‌ها بود. حتی میذاشتم و برق نمیذارم بزنم. صاحبخونه‌ام میگن $4,000 برای خونه که خودم توش زندگی نمی‌کنم. خرج الکی نمیخوام خرج کنم. خب اول میخوام بگم که من برای گورنمنت کار نمی‌کنم. Plug-in PC is a non-profit, is part of a non-profit organization. We're contracted by the Clean BC government to administer the programs and support the rebates. So we don't actually, we help bring some of the perspective of the public to the program and help in the design of the program. But we don't have the final say of how they design the program. They still have, they take in our input, but they still make their own considerations. کیس شما واقعا پیچیده هستش. به خاطر اینکه اولا وقتی که there is load sharing, load management, energy management system, they all have to communicate with each other via a communication protocol. Now sometimes these communication protocols can work with similar service providers, but we're not fully there yet. There's something called OCPP, which is like Open Charge Point Protocol, which is a language that these, devices use to communicate to each other. A lot of devices now coming on the market are communicating via this OCPP protocol. However, they still are glitchy in communicating if they're from different makes and models to communicate with each other and with the energy management system and to the offsite server. Basically, it's not streamlined. It's still getting refined, and there's probably more, progress needed in that sense to make them all work, to get different devices of different makes and models working on the same energy management system. So in your case, Mohsen, I don't even know how to help you because one, you do have the technology in your building, you do have the infrastructure, but you have to use a specific one, right? You can't just plug in. And all you need is just like a 120 volt plug, right? So what I can say is try to find another 120 volt plug somewhere else. Maybe your workplace, maybe the library. من پیشنهاد دارم. چرا نمیری بگی به بیلدینگ که من این آوتلت رو استفاده میکنم پولشم خودم میدم؟ چرا بیلدینگ باید بگه نه تو این قضیه؟ چون میخواد پول چند هزار دلار این حدسه دیگه. آره من اتفاقا با یکی از دوستان که صحبت کردم میگفت احتمالاً یه حساب کتابای خوش هست که خب یعنی استراتژی فعلی هم به نفعشه که اون چیزی که دیولپر گذاشته درسته این باگ سیستم یعنی در واقع گورنمنت این پردیکشن رو انجام نداده. خب همین بالا باعث میشه دیگه فیوچر نمیشه. برنامه که ما حرف گورنمنت رو نباید گوش بدیم. نه ولی بازم حالا من الان بخوام قسمت منفی گفتم مثبت رو بگم، من الان ماشینم 7 صندلیه 2 تن و 100 کیلو وزنشه، مصرفش میتسوبیشی مصرفش الان
6 توی 8000 کیلومتر باشه رفتم مصرف 6. ولی برو راجع به آوتلت حرف بزن با بیلدینگ. بگو آقا من همین آوتلت رو میخوام. پولش هم میدم. اگه گفتن چه جوری میخوای پول بدی بگو. مثلا ماکسیممش میشه $40 در ماه. آره. تمام وقت استفاده کنم بیشتر نمیشه. من نمیشه. چارجر رو نمیخوام. من یه آوتلت میخوام بزنم. اینو بذارید من استفاده کنم ازش. ببین چی بهت میگم. با کیبریاس هم به من بگو. و که شما پلاگین هایبرید زیاد شارژ نمیدید. همون باتریش کلا 20 کیلووات ساعت. درسته. یعنی اصلا کلا هم همیشه چیزش کنم همین $40 میشه نهایت. اونم نیست. واقعا برای مثلا اونقدری که شما استفاده میکنید فکر کنم خرجتون در ماه شاید $10-15 باشه. واقعا کاست الکتریسیتی. اگر اینکه لول 2 چارجر با اینفراستراکچر نصب کرده باشه که کاست میره بالاتر. شما این پلاگا تو چند امپر میتونید کنید؟ ما پلاگامون 240 ولت 20 آمپری مکسیموم. البته 16 آمپر کانتینیوس دیگه شما فقط 80% رو میتونید استفاده کنید که 15 مایل ما بیشتر کارامون تو آمریکاست. من سویچ ها رو انجام ندادم. 25 کیلومتر حدوداً 25 کیلومتر در ساعت بهت میده مکسیمومی که میتونی اینا رو بیاری 240 ولت 20 آمپر. میتونیم سوال کنیم که چه خودروهایی خودروهای الکتریکی داره کار میشه بیشترین افیشنسی با توجه به مصرف کیلوواتی که هر خودرو داره بیشترین کیلومتر و مسافت رو برای ما طی میکنه. چه کمپانی الان تسلا به نظر من افیشنسیش از همه بالاتره. There's lots. ببین اگه برین روی emotivebc.ca there is a booklet. اینو البته ما براتون میفرستیم ولی من Okay. So this is the site emotive. This is part of plugin BC, but it's more on the user experience side. I give information در مورد rebates یا anything about how to do this in your strata, how to go about bringing it to your workplace or fleet. اونا رو روی pluginbc.ca میتونید پیدا کنید. Electric vehicles are affordable. Where is this booklet? See all available makes and models. یه PDF هست. فکر میکنم آره همه رو داره. این البته گوگل سرچ بکنی هم MSRP داره هم همش میاد بالا تا بتونی ببینی اینا رو از list as cheapest to most expensive ولی بازم براتون میگم list شده. خیلی چیزا بستگی داره. تمپرچر هوا، سرعت ماشین، یعنی همه اینایی که میشنوی در واقع اوریجه که میجر کردن. حالا حرف من اینه که همه‌شون توی شرایط مشابه تست شده باشن. هم چیزی هست؟ آره فکر کنم یه سری استاندارد اومده که در واقع دیفاین میکنه که فکر کنم مثلا باید 100 کیلومتر برن توی سرعت خاصی یه چیزا هست. من یه زمانی خونده بودم ولی یادم نمیاد ولی قطعاً یه سری استاندارد هست که بر اساس اون تو میتونی میجرمنت رو انجام بدی. داره خودرو الکتریک صدا نداره. که خوبیش اینه میتونی راحت تلفن حرف بزنی. درست. نه خب یه صدا دوست داره. از یه یارو زنگ زده کاستومر ساپورت پرای تو ایران سر اگزوزی رو جلوشو میگرفتن ولی اینجا نه. صدا میگه اصلا من خودم متنفرم. کاستومر ساپورت سایپاد تو ایران صدا گذاشته دیگه روی زنگ زده کاستومر ساپورت سایپاد تو ایران که ماشین من موتورش صدا میده. کاستومر ساپورت هم بهش گفته که صدای ضبطت پایینه. اون رو زیاد کن. حالا شما این صدا میخوای صدا ضبطت رو زیاد کن. چرا حتما انجینت بس صدا بده؟ نه من یه خود چیز شدم. رفتم جنبه آخه یه چیز جالب‌تر هم بهت بگم. بعضی از ماشینای گاسولینی هم حتی مثلا ماشینای داج مثلا وایپر رو حساب بکنی یا شفرولت بعضیاش حتی بی ام و خودش اینا صدای ماشین با اسپیکرها داره میاد. خود ماشین صدا نداره یعنی صدا انجینیر میکنن برای ماشین. جدی میگم اینا سرچ کنید میبینید خیلی از اینداستری اینجوری میکنن یعنی همین شما حتی مشاوره هم که درش رو باز میکنید صدای این انجینیر شده انواع اقسامش رو تست کردن تا بهترین حس خوب رو ما بده و خب انجینیر میکنن صدا رو. من هیچ بعید نمیدونم حالا
تسلا رو میگم برای اینکه زیاد دیدم این از این آپدیت ها میده. باید نمیدونم یه جایی برسه که تسلا یه فیچر رو بذاره بگه که من صدای ماشین فلان یه سری اسپورت سوار رو معمولا آره. الان داج شارجر ایوی مدل 2024 که داره میاد صدا داره این مدل‌های قبلی صدا داره. یعنی یک سری مشکل حل شدنیه، شما بخرید معرفی. آره. آره. ما می‌خریم. امیر جان من باید بعد یه جلسه همون دیگه ببخشید میتونیم برگردیم به اون بحث ریسایکل یه توضیح میشون بدید آیا گاورمنت برای ریسایکل کردن این ماشیناش برنامه رگولیشنی داره؟ خب بعد عمر مفته ماشین 10 سال دیگه تموم شه بعد چه The batteries are replaceable. So وقتی که یعنی مشکل چارج داشته باشن یعنی فاست چارج نکنن یا مثلا تا 50% چارج کنن بیشتر از این چارج نکنن میتونیم یا از طریق همون manufacturer یا از طریق second parties میتونیم این batteries رو replace کنیم. وقتی که اون باتری از اون ماشین در میاد براش یوزهای دیگری هستش که بشه استفاده بشه نه برای این ماشین ولی توی other industries. این منظورم اونم دیده شده وقتی برنامه بلند مدت تا 2035 برای جایگزین کردن تمام ماشین ها با ماشین الکتریک برای اون هم آیا دیده شده که این همه ماشین بعداً کجا میخواد بره چجوری میشه این هم رگولیشنش واقعا evolving وجود داره. industry. We're not there yet. There's not that much of a problem. Most you know. امیدت به گاورمنت خیلی زیاده. کلا هم تو کانادا عمر نگهداری ماشین انقدر نیست. متوسطش می‌کنم 13 سال. ولی میتونم بهتون بگم که گاورمنت استارتاپ هایی که روی این مسائل کار بکنن رو خیلی ساپورت میکنه. یعنی این دایرکتلی در واقع داره ساپورت میکنه. ممکنه که نگه. یکی از پالیسی‌هایی که اتفاقا تو کالیفرنیا هست که به نظرم خیلی کار قشنگیه، من نمیدونم چرا بیسی نداره، اینه که ماشینایی که شما یوزد میخری رو یعنی الکتریک ویکلی که یوز می‌خرید واقعا من به همه پیشنهاد می‌کنم یوز بخرید چون این ماشینا هیچیشون نمیشه. تسلا هست که 1.3 میلیون مایلز رفته و هنوز داره حرکت می‌کنه. یعنی واقعا موتوراشون هیچ اتفاقی براشون نمیفته. گاورمنت تو کالیفرنیا میاد باتری ریپلیسمنت تو رو کاور می‌کنه. یعنی شما میگه یوز بخر من باتری تو برات عوض می‌کنم. یعنی ماشین در واقع میشه تقریبا نو. به مرور زمان قطعا گاورمنت ایوالو میکنه و اینجور پروسه ها میاد ولی من میدونم که به استارتاپ هایی که تو این زمینه ها کار میکنن خیلی ساپورت میدن. کسی مهدیس مونده تو خب مرسی خوش گذشت. ممنون از همتون. ممنون از مهدیس. خواهش اگه سوالی داشتین میتونین بریم روی پلاگین پی سی خیلی از این سوالاتون رو میتونین خودتون جوابتون رو پیدا کنین و اگه نه با evadvisor@pluginpc میتونین ایمیل کنین که جواب دریافت کنین. دوستان همه ثبت نام کرده بودن دیگه چون اگه اونایی ثبت نام کردن ما این چیزایی که الان لیستش دادم براتون میفرستیم که چیز باشه. اینم ویدیوش هم پست میکنیم روی بی سیستم و دیگه که روزم ببینیمتون شب خوش باشید. متشکرم.